کلی ذوق دارم، قراره این طرح رو درست کنم. قراره که آشپزخونه‌مون رو آپگرید بکنیم. واسه همین خیلی ذوق داشتم، گفتم که بیام این دوتا این توستره که از هم بیشتر ذوقش دارم و بیشتر دکار من قرار بیاد و آنبایس کنم توی ویدیو. بیشتر از همه ذوق دارم رنگ اصلیشون رو ببینم، چون اینا مشکی نیستن، یه رنگ دیگه خیلی خوشرنگن. به خاطر همین باید ببینم که از نزدیک هم اونقدر خوشگلن یا نه. خیلی خوشگله. دیگه قراره که توی ولاگا همتون رو صاف کنم. بریم توستر. باز کنم؟ من باید جدی گرم. خیلی خطرناکه. اسموتی های مختلف دوستان. این برندم من تا حالا اصلا نشنیده بودم راجبش. برند فانزیه. یه ذره شکل و شمایلش مثل اسمک میمونه ولی خب کاملا یه چیز دیگه است. من نمیدونم از خوب و بد بودنش، دیگه باید آزمون خطا کنیم ببینیم چه جوریه. حالا حتما توی ویدیوها بهتون میگم، ولی فکر میکنم که کوالیتیش واقعا بالاست. قیافه‌اش هم خیلی خوشگله. مرسی که تا اینجا ویدیومو دیدین. ماش به گرده‌هاتون. آقا طبیعت واقعا اصلا یه جون به جونای آدم اضافه میکنه. میخوام درخت رو بغل کنم، کلی انرژی بگیرم ازش. کاش همچین طبیعتی تو تهران داشتیم. دارم میرم صحبتگری دادم از خوشحالی. ببین آخرین باری که اینجوری ذوق داشتم فکر کنم بچه بودم و برای رفتن به کلاس پیانو و نقاشی و اینجوری ذوق میکردم، چون من عاشق کار هنری ام و یه چیزی که تازگی هم داشته باشه خب برام خیلی جذابه و حس میکنم که قرار حالم خیلی خوب بشه امروز. به خاطر همین کلی ذوق دارم. قراره که این طرح رو درست کنم. نمیدونم بتونم یا نه، امیدوارم که بتونم. اگر نتونم پروسش واقعا جذابه. حالا اگه خوشم بیاد احتمالش هست که بیشتر برم. بزن بریم. امیدوارم که همونجوری باشه که تصورش میکنم. سریع قهوه برای خودم هم درست کنم و برم. دوستم منتظره. گفتم که هم پروسه قهوه درست کردن رو نشونتون بدم، چون قهوه ساز جدیده. همین که یه چیز بخورم ته دلم بگیرم. نهار نخوردم دیگه، سریع بخورم و بریم.
داخل گل بعد شروع کنم آروم با این حرکت میگیرم کردم دستم درست کردی عکس میفرستم برای نمیشه که انگار میرسم واسه مار چرا این رنگ رو انقدر باز میکنه خب امروز میخوایم با هم دیگه پیتزا درست کنیم. پیتزای رژیمی. الان یکیشو درست کردم، میخوام 2 تا دیگه هم درست کنم. گفتم که ویدیو بگیرم با شما هم همراه باشم توی این پروسه، چون که شاید خیلیاتون رژیم باشید من و دوست داشته باشید که حالا یه شب پیتزا بخوریم. چون منم افتادم روی دور کالری شماری، خیلی برام مهمه که چی بخورم، ولی امروز خیلی هوس کردم گفتم که خودم دست به کار بشم. نونی که گرفتم نون پیتزا عادیه، ولی خب جوش هم هست، من پیدا نکردم، به خاطر همین دیگه مجبورم با این درست کنم، ولی خب سالم تر از اینم میشه درست کرد. دیگه از این ژامبونا گرفتم که پپرونی درست کنم. پنیر موزارلای کم چرب گرفتم با از این سوسیروهای کچاپ که خب خیلی بهتره اینا به جای سس عادی استفاده بکنید، و زیتون که خودم دیگه مجبور شدم خوردش کنم چون که هسته داشتم. این که قیافش خوب در اومد، حالا امیدوارم مزه‌ش هم خوب شده باشه. از اون سفرگریه که رفتیم یه هفته گذشته، قراره که امروز بریم رنگش بکنیم. خیلی ذوق دارم، زودتر درست چه نتیجهش رو ببینم. ما زیلابی اینو زدیم، بعد یه لعاب هم روش بخوریم که قشنگ براق و خوشگل بشه دیگه. رنگش تموم شد، نتیجه این شد. بذار پشتش هم نشون بدم، پشتش هم قلب قلب می‌کرد. پشت سر دکتر حسابیه.